درود همدیاران عالی قدر. در دهی زیبا منظر ننه بستانق ولایت تاشکند واخوری 3 نسل تحت عنوان ننه دهی قدیمی به عصرها برابر برگزار گردید. در ساحل دریای پسکام برای پذیرایی اشتراکچیان واخوری شرایط فراهم آورده شده است. دوستان مرحبا به این دهه ما، به دهه آباد خوشهوای ما. امروز در آغوش دهه چونین بزم مهر شما. بستان لق لق بستان، قلاچی خوش باز کرد به دوستان. از کدوم سیاحان بای بشد این مکان. علل خصوص این دهه ما با جای نظرروای خود اکثر سای دقت اهل سیاحان همه همدیاران را به خود جلب کرد. چون بهشت است جای ما، پاک باشد راه ما. جاویدان بادا چونین اندر اکثر سای ما. آب آن باشد زلال، خاک آن داند کلال. میوه و دان حلال اندر اکثر سای ما. قهقه کپک دری، خوش چو مهری مادری. جاویدان بادا چونین اندر اکثر سای ما. یاوری درد آشنا بر دیاری ما بیا. گل نماید دوستی اندر اکثر سای ما. دوستان عزیز، ما شکر این دور و دوران میکنیم. شکرانه بر استقلال میکنیم. بر خدمتی به همتای سرورم دو دست دایم به تعظیم میاریم. میزبان ختم کنندگان سالهای 1966 2022 مکتب تحصیلات عمومی رقم 44 بودند که حالا اندک دوری پیری میرانند. چند در تشکیلات و سازمان و مؤسسه های گوناگون دولتی و جماعتی ادای وظیفه می نمایند. با دعوت حاکمیت ناحیه و ریاست جماعت شهروندان دهه ننه برای شرکت در چاره‌بینی ملاقات 3 نسل از شهرهای تاشکند و چرچیق و غزلکند دیگر محلها نیز مهمانان تشریف آوردند. در این چاره‌بینی خرد و کلان، بزرگ و کوچک با یک فرهمندی، با یک خرسندی حاضر اشتراک دارند. البته اینها از اصلاحاتی که امروز در تمام جبهه ها جاری کرده است از اینها خبردار هستند. ما نیت داریم که البته وارثانمان من همینطور با تاریخ گذشتگان، با فعالیت گذشتگان افتخار میکنند. ما آرزو داریم که فرزندان ما، وارثان ما من همین که با نیت های نیک برای پیشرفت وطن، کشور، برای آباد کردن من همین دهه خود بیواسطه حصه گذارند. من همینطور از خردی در قلب و دل و تفکر انسان مهر وطن و وطن پروری اگر به میدان آید، ما به آن قله هایی که ما نیت کردیم، آرزو کردیم به آن رسیده میتوانیم. من از این امکانات ها استفاده برده ایستاده تمام مردم دهه ننه را تبریک میگویم. در تمام ساحه‌ای که اینها فعالیت نشان میدهند در همون ساحه کامیابی ها برد و باخت نصیب کرده باشد. بگذار کشورمان آباد، همینطور دلی مردم پر از سرور و پر از شادی و آرزوهای نیک همیشه برقرار باشد. خانه آباد باشند. من همین که در کشوری آباد زیستن جاویدان باشد. در دهه بیشتر از 1500 نفر اهالی زندگی می کنند. مردم اساساً با چارواداری، باغپروری، کشت و زراعت گوناگون مشغول است. در مکتب تعلیم همگانی با 180 نفر خواننده 17 نفر آموزگاران خوش سلیقه سبق می دهند.
هر سال در مکتب ما یک چند نفر خوانندگان مکتب را ختم کرده با مکتب‌های عالی داخل می‌شوند. من سال گذشته از 21 نفر خوانندگان مکتب 14 نفرشان با مکتب‌های عالی داخل شدند. من امسال هم 16 نفر خوانندگان ختم می‌کنند. از داخل این خوانندگان بعضیشان از بعضی فن‌ها با سرتیفیکات‌های ملی صاحب شدند. سال‌های آخر در قشلاق برای آبادان اهمیت کلان داده شده ایستاده است. من سال 2021 مکتب ما از نو تعمیر کرده شد. برای تعلیم گرفتن همه طرفه در مکتب ما شرایط فراهم آورده شده است. 2 تا خانه کامپیوتر داریم. قریب از 40 تا زیاد کامپیوترها هست. بغیر از این خوانندگان مکتب هر سال در المپیادهای ناحیوی ولایتی جایهای نمایان را اشغال میکنند. من سال گذشته اگر 7 نفر خوانندگان ما در المپیاد ولایتی اشتراک کرده باشد، این سال باشد 5 نفر آنها اشتراک کرده. بعضی خوانندگان جایهای نمایان را اشغال نمودند. البته من همان جوانان از پند و نصیحت‌های آنها از راه نشانده آنها شناس شده. البته در آینده برای باز هم کیسه خود را به ترقیات ازبکستان گذاشتن یک کیسه نو پیدا میکنند. و چاره‌بینی تشریف آوردن سفیر فوق‌العاده و مختار تاجیکستان در ازبکستان عبدالجبار رحمانزاده اشتراکچان آن را خیلی شاد کرد. مردم این دیار زیبا اصلا تاجیکان بوده، با عنعنه، عرف و عادت و هنرهای ملی و طعامهای ملیشان در میان مردم ولایت شهرتیار می باشند. اکثر زیایان این دهه کوهستان در مؤسسه های علمی و تعلیمی کار و فعالیت میکنند و زادگانشان اکثریت شاعران و ادیبان و روزنامه نگاران می باشد. مکتب های تاجیکی خیلی زیادند و با آنها تمام شرایط حکومت ازبکستان مهیا نموده است و آنها بعد ختم در مؤسسه های گوناگون تحصیلات عالی کسبی ازبکستان و تاجیکستان تحصیل خود را ادامه می‌دهند و امروز تمام مردم در فستیوال مذکور خوش و خوشحالانه از فضای صلح و دوستی بین تاجیکان و ازبکان سخن میگویند و همه شاد و مسرور از آن هستند که در برای آنها چنین شرایط خوب را مهیا کردند. من بار دیگر فستیوال 3 اولاد را و همه ساکنان این دهه زیبا منظر و تمام تاجیک تباران جمهوری ازبکستان صمیمانه تبریک میگویم. دهه از مکان کادرهای بلند ملکه منطقه به شمار می رود. فرزندان دهه در راه علم و تکنیک و تعلیم و نظریه نیز بهترین شخصان را پرورده است. البته این ملاقات ها برای خصوصا جوانان بسیار مفید و جالب است. باعث اعتراف است که حالا آنهایی که در اینجا جمع آمدند تکرار به تکرار قید می نمایند که در ازبکستان با قدر و قیمت انسان اعتبار داده می شود. تحت تشبث سرور دولت با تمام اعضای جمعیت اعتبار غمخواری ظاهر کرده می شود و دهه ننای چیزی که ما خبر داریم در طول 5 سال آخر در تمام گوشه و کنار جمهوری ازبکستان اصلاحات به عمل آمده است. دیگرگونی‌های زیاد پی هم آمدند و این دیگرگونی‌ها را ما در مثال دهه دوردست ننای در دیدن ما ممکن است. مثلا طول 5 سال آخر با در اساس برنامه دولتی محله آباد، دهه آباد، دهه بسیار آباد شده است و زیبا می‌گردد. البته حالا ما می‌بینیم که با دهه از گوشه و کنار جمهوری، نه تنها جمهوری، حتی از بیرون کشور مهمانان میآیند، از طبیعت آن بهره‌ور می‌گردند و از محصولات دستی این مردم تناول کرده با آنها تشکر میگویند و عرض سپاس نموده با مهمان نوازی آنها بسیار شکرگزاری میکنند. البته این ملاقات ها برای جوانان
که امروز مکتب رو ختم میکنند برای آنها بسیار مفید است. برای آنکه آنها از کلان سالان، آنهایی که مثلا تجربه حیاتی دارند، از همونها مصلحت ها میگیرند و از فرصت استفاده برده میخواستم برای آنهایی که امروز مکتب رو ختم میکنند با درگاه های عالی میروند. البته از طرف حکومت برای جوانان امروز اعتبار زیاد است. مثلا برای آنها امکانات زیاد فراهم آورده شده است. از آنها خواهش میکردم که از این امکانات استفاده برند و مکتب های عالی داخل شوند، صاحب دانش شوند و برای رشد و نموی این کشور خدمت کنند. یکی از معلمان دهه، اساسگذار مکتب نو شادروان ثمرالدین فیاضف را همه خوب می‌دانند. برابری شاگردانش معلم فیاضف فرزندان خود را هم خوب تعلیم و تربیت نموده است. نمونوی ترین عائله در دهه می باشد. 54 سال پیش از این همین مکتب تمام کرده بودیم. همین مکتب چی میگوید با زبان تاجیک تمام کرده بودیم. ملی یونیورسیته با هم 40 سال کار کردم. بعد یک معلم شناخته مرا دیده گفت که ما با تورین جغ میزنیم. این یونیورسیته تورین در ایتالیا. همینجا جغ زدن گفتن که معلم ما خواهشمندیم که شما برای ما بچه‌ها هم با زبان انگلیسی درس دید، متماتیک درس دید. باز 10 سال زیاد از اینجا همین یونیورسیته تورین به خدمت کردم. چند بار تا تورین ملکه زیاد کردن رفتم. با جورهای نزدیک با معلم‌های نزدیک خوردم. الله همین به ماست کرد که من امریکا رفتم از روی همین متماتیک. انگلیا رفتم از روی همین متماتیک. گرمانیا رفتم چند بار از روی متماتیک. استرالیا رفتم، ترکیه رفتم، مالزی رفتم. بسیار ایتالیا خود خانی خودم برای شدم. اگر حرکت کنید خش راحتون کشش شدم میگرفته است. من سالهای دراز اول در دوشنبه بعد از ختم تحصیل 3 سال کار کرده دادم. بعد شوهر کردم این کسب نوسیبیرسک رفتیم. از نوسیبیرسک بعد تاشکند برگشتیم. بسیار عالیگاه ها کار کردم در یونیورسیته ملی، مید اینستیتوت، سمپی، شرق شناسی. آخرین سالها در شرق شناسی مدیر کافدری زبان‌های غربی شده کار کردم. غیر از زبان مادری، زبان روسی، زبان نیمسی درس دادم. من بسیار خرسندم. من بار اول با تشکیلاتچی‌های همین تدبیر منتدار بیان کردن من، چونکه این در این دهه یکم بار شدن است. این خیلی تدبیرها بسیار شده استاد بسیار نقض می شد. مردم شرفمند این دهه هر کجا باشند هم نام والدین و شهرت دهه را بالا بردند. مثل شاعره کمونه بابای و دیار خود را در شعرشان ترنم می نمایند. عزیزان، من قریب 50 سال است که ما مکتب میانه را ختم نموده با همدیگر علاقه دوستی داریم. امروز باز یک بار دیگر با همدیگر واخورده مهر و محبت، دوستی و همکاری ما باز هم اعلا گردید. بیهوده نگفتند تا توانی دوستان را گم مکن، دوستانی مهربان را گم نکن. دوست آید گرم در آغوش گیر، رسم خوبی تاجکان را گم مکن. دهه ننی از قدیم الایام دهه خوشمنظره، یعنی آباد، آسایشته. حیات خلقمان در چنین جبهه نهایت با خوش و خرسندی آدمان عمر گذرانی میکنند. ما با دهه خودمان فخر میکنیم. ننیان با نام جهان آبیده و افتخار دارند، زیرا او در قرن گذشته بیرق حرکت آزادی بخش زنان را به دست درآورده در جهت آزادی و آبادی مکان، تحصیل و تعلیم زنان با قوه‌های متعصبان و افراطی دور مبارزه برده است.
امروزها یک قطار صاحب کاران از جمله بانوان ننی در ساحه گوناگون کامیاب گشتند که این همه از شجاعت و جسارت زنهای این مکانی بهشت آساست. من امروز روزی با خوری ما قریب 50 سال شد. من همه شمایان رو برو دیده از تخت دلم خرسند شدم. من همجا به جمع آمدشتیم. من این قشلاق ننه ما، این قشلاق ننه به من تولد شدم، وایه برسیدم، علم گرفتم. از مکتبی 44 سالها گذشت. ما به شهر رفتیم، شهر برفتم، من شهرنده کار کردیم. یکی از تدبیرکاران، من تدبیرکاری میکنم، تدبیرکاری ساحه من این ساحه طبیات. من بسیار همسنفان ما تدبیرکار های، همه ما باید درگ ما مهربان. وقتا آمده با قشلاق ما میبیم، یا درگ ما که وا میخوریم، قشلاق مهرش باشقچه. عیناً قشلاقی ننه، دخترانش هم، جوانانش، پر سالها همه ما باید درگی ما جدایم مهر اولی داریم. الهیم هر دایم ساخ شیم، سلامت باشیم. آسمان ما مصفا، آیله ما تینج. من امروز اینجا به این خیلی ما همه ما واخوری کده، دیدار یادگاری دیده، هم صحبت شده، همه ما شدیم. همزمان تاکید نمود که مردم کوهستان همیشه دلصاف و صمیمی، مهربان و با مروت و مهنتکش و زحمت پسندند. خود نان حلال میخورند و به نسل‌های خود نیز همین رسالت را می آموزانند. برخی در رشد و تکامل زبان و فرهنگ ملی تاجیک نقشی مؤثر دارند. از من زاده همین قشلاق بودن من خیلی خرسندم. ما از اولادهای فردوسه هستیم. من امروز به همه ماهایان شرایط ها مهیا کرد که من این با نوبی زبانم برای سیاست از تحت دلم میگم. این چیزهای من بسیار دیدم، همه شرایط ها مهیا. کسی که خواهد، کسی که اگر حرکت کند، زندگانی کند، خودش کارش همه راه مانده ممکن. همه شرایط مهیا. من خیلی منت دارم. در چاره‌بینی گروه همسنفان سابق برآمده از لحظه های خوش و گوارای دوره مکتب خانه، زحمت استادان و تلاش هایشان برای صاحب شدن به این یا آن کسب با حرارت حرف می زدند. برابر میزبانان، مهمانان هم شاد و مسرور بودند. این گونه تدبیر با شکوه که وقتهای آخر بسیار گذرانده ایستاده است، یعنی واخوری 3 اولاد، خیلی یک تدبیر زیباست برای اینکه به جوانان نمونه میگردد که از پیران سبق گیرند، پند گیرند و در آینده با راه نشان داده آنها راه گیرند و پی گیرند و بگذار همین طور هم شود. امروز جوانان ما به این چی نیاز داشتند و تشکیل کردن این گونه تدبیرها البته باعث خرسندی است، البته باعث پیشروی است. درباره ننه کمکی که معلومات داشتم، میدونستم که از این مسکن بسیار شایان، زیایان، بسیار مردان سخاوتمند و جوانمرد برآمده بودند و امروز به واسطه به آن شاهد هم شدم. گذشته از این امروز که تدبیر واخوری 3 اولاد گذرانده شده ایستاده است، بسیار ممنون هستم که در اینجا چی پیر و برنا همه به همدیگر در اتفاقی و در همبستگی زندگانی میکنند و خوشنود گردم از آن که در چنین یک روز خیر مهمان‌های بسیاری را از گوشه کنارها دعوت کرده دسترخوان سخاوت کشیدند. از صدق دل به آنها مینه‌داری اظهار می‌کنم. زیری سرود و ترانه های هنرپیشی شایسته جمهوری روشن کامیلوف، آوازخوانان شهرت عثمانوف، اولوغبیک همرایف، شراف فارم، نوای شوخ و دلکش همه می رقصیدند و می خرامیدند. اشتراکداران همه از منظری زیبا و باد و هوای فارمی دیهی ننی و مهمان نوازی و خوشگفتاری مردم دیار با یک جهان تأثیراتی
خوب و خاطرمان برگشتند. تا واخوری در چنین منزل‌های آباد. خدا حافظ. روی مالی سرم نو چگلی سنجیتای اندر تنی من کرتای سرخی چیتای ای اچای جون دگا چی می پرسی منای باوش که زیغرمو اچشای هایی تای باوش که زیغرمو اچشای هایی تای خنده بر سویش نکنم دلم در میگیره شانه بر مویش نکنم دلم در میگیره خنده بر سویش نکنم دلم در میگیره شانه بر مویش نکنم دلم در میگیره تا نشینم یک دمکه بر بابرش چای جون تا نشینم یک دمکه بر بابرش چای جونه دیده بر رویش نکنم دلم در میگیره دیده بر رویش نکنم دلم در میگیره این همه کار خونه را نیمه و نیم کاره کنم لب لبی آبی کمر آب سیری دلی لاله کنم در لبی دریا نشینم ای ته دل ناله کنم خنده بر سویش نکنم دلم در میگیره دستم بر مویش نکنم